امروز در اکو پادکست قصد داریم شما رو وارد دنیایی کنیم که همواره پشت پرده ذهن بشر جریان داشته. دنیایی که در آن قدرت ذهن، کنترل، فریب و ضعف‌های انسانی و بازی روانی نقش اول را ایفا می‌کنند. کتابی که امروز مرور می‌کنیم اثری است درباره شناخت آن بخش‌های پنهان روان که معمولاً از آنها صحبت نمی‌شود، اما تأثیرشان در روابط، خانواده، محیط کار و حتی انتخاب‌های روزمره بسیار گسترده است. روانشناسی تاریک. روانشناسی تاریک دانشی است که توضیح می‌دهد چگونه برخی از افراد آگاهانه یا ناآگاهانه ذهن دیگران را تحت نفوذ خود قرار می‌دهند، چگونه احساسات را دستکاری می‌کنند، چگونه با لحنی مهربان اما ساختگی یا تهدیدهای پنهان بر رفتار دیگران تسلط پیدا می‌کنند. در این قسمت تلاش می‌کنیم روایت کاملی از این کتاب ارائه دهیم. روایتی که هم جنبه علمی دارد، هم جنبه کاربردی، هم هشدار می‌دهد و هم آگاهی می‌بخشد. فصل اول: روانشناسی تاریک چیست و چرا وجود دارد؟ روانشناسی تاریک به مجموعه از تکنیک‌های شناختی و رفتاری گفته می‌شود که هدف آن نفوذ بر ذهن انسان، کنترل رفتار و هدایت انتخاب‌های او بدون آگاهی خودش است. کتاب تاکید می‌کند که روانشناسی تاریک همیشه شرورانه نیست. گاهی در قالب رفتارهای ظاهراً مثبت، خیرخواهانه یا دوستانه ظاهر می‌شود، اما هدف اصلی در نهایت نفوذ به اراده فرد دیگری است. نکات کلیدی و کتابی این فصل: روانشناسی تاریک ترکیبی از دانش روانشناسی، زبان بدن، ارتباط، هیپنوتیزم، اقناع و شناخت نقاط ضعف انسان است. انسان‌ها از گذشته دور برای بقا، تعامل و قدرت از ابزارهای مختلفی استفاده کردند. مشکل زمانی آغاز می‌شود که هدف نفوذ، آسیب و یا کنترل یک طرفه باشد. این کتاب می‌گوید درک روانشناسی تاریک نه به معنای استفاده از آن، بلکه برای حفاظت از خود در برابر آن است. فصل دوم: تکنیک‌های بنیادین دستکاری ذهن. در این فصل نویسنده شما را با ابزارهایی آشنا می‌کند که افراد کنترلگر از آنها برای درهم شکستن مقاومت ذهنی استفاده می‌کنند. 1. دستکاری عاطفی. کنترل ذهن از طریق احساسات. افراد سوءاستفاده‌گر می‌دانند که انسان‌ها اغلب با احساسات تصمیم می‌گیرند، نه با منطق. نمونه‌های مهم و بارز از جمله بازی با احساس گناه، ایجاد وابستگی عاطفی، استفاده از ترس یا اضطراب، تهدید غیر مستقیم یا تحقیر پنهان در لفظ محبت. 2. کازلیتینگ. یکی از خطرناکترین تکنیک‌های روانی. در این روش، فرد سعی می‌کند برداشت شما را از واقعیت مختل کند با جمله‌هایی مانند شما درست متوجه نشده اید، شما زیادی حساس هستید، من هیچ وقت چنین چیزی را نگفتم. هدف نهایی گاسلیتینگ این است که شما به حافظه، ادراک و ارزش خودتان شک کنید. 3. بمباران محبت. در ابتدای رابطه، فرد شما را با عشق، توجه، پیام‌های لطیف، تعریف و وعده‌های بزرگ غرق می‌کند. اما این محبت هدف دارد و هدف آن ایجاد وابستگی سریع است. وقتی وابسته شده اید، بازی کاملاً برعکس می شود. 4. تکنیک فشار،
رهایی. فرد ابتدا تنش ایجاد می کند. سپس ناگهان مهربان می شود. این موج احساسات باعث می شود قدرت منطقی و قابل قبول مغز کاهش یابد و درکش را از منطق از دست بدهد. 5. تکنیک تکرار. تکرار یک پیام باعث می شود آن پیام در ناخودآگاه شما جای بگیرد، حتی اگر از ابتدا حقیقت نداشته باشد. 6. کنترل اطلاعات. اطلاعات را محدود، ناقص، گزینشی یا تحریف شده ارائه می دهد تا ذهن شما فقط یک مسیر را ببیند. نویسنده در این بخش می گوید قدرت در کنترل ذهن نیست، بلکه قدرت در کنترل اطلاعاتی است که به ذهن وارد می شود. فصل 3. سگانه تاریخ شخصیت. این فصل به شخصیت‌هایی می‌پردازد که بیشترین گرایش را به روانشناسی تاریک دارند. 1. نارسیس‌ها یا به اصطلاح خودشیفتگان. افرادی با نیاز عمیق به تحسین، حساسیت شدید به انتقاد و آتش بی‌پایان برای توجه. ویژگی‌های کتابی این افراد به این شرح است. 1. احساس استیحاق. 2. خود بزرگبینی. 3. ناتوانی در همدلی. 4. تصویرسازی غیر واقعی از خود. و 5. انتقادگزیری شدید. 2. ماکیاولیست ها. برآمده از آموزه‌های سیاسی ماکیاولی. این افراد استراتژیک های بی احساس هستند. ویژگی آنها بدین شرح است: هدف محور، نه انسان محور، حسابگر و آرام، تسلط عالی بر کلمات، استفاده از دیگران به عنوان ابزار. 3. سایکوپت ها. افرادی با ناهنجاری در تجزیه احساسات. نه اینکه این افراد احساساتی را نداشته باشند، بلکه این افراد به احساسات اهمیتی نمی‌دهند و ویژگی آنها بدین شرح است: عدم احساس گناه، بی‌رحمی محاسبه شده، ریسک پذیری بالا، جذابیت سطحی، نداشتن ترس از پیامدها. نویسنده در این کتاب اینگونه می‌گوید: نه هر سایکوپتی قاتل است و نه هر قاتلی سایکوپت است. فصل 4. کنترل ذهن و اقناع علمی. در این فصل به جای روش‌های فریبکارانه، کتاب می‌خواهد شما را وارد دنیای علمی تر کند. نکات کلیدی: قدرت زبان. واژه‌ها حامل انرژی هستند. جملات مثبت یا منفی می‌تواند مسیر تصمیم گیری شما را تغییر دهد. زبان بدن. بدن پیش از زبان صحبت می‌کند. افراد باهوش از زبان بدن مانند یک نقشه ذهنی استفاده می‌کنند. تکنیک قدم کوچک. ابتدا درخواست کوچک، سپس درخواست بزرگ. افرادی که می‌خواهند از روانشناسی تاریک در علیه قربانی خود با استفاده از تکنیک قدم کوچک استفاده کنند، دلیلش بر این است که ذهن برای هماهنگی با رفتار قبلیش مقاومت نکند. به خاطر همین ابتدا درخواست کوچک را مطرح می‌کند و پله پله به درخواست بزرگ خود می‌رسد. تکنیک در بسته. برخلاف تکنیک قبلی، ابتدا درخواست بزرگ را مطرح می‌کند، درخواستی که می‌داند رد می‌شود. سپس وی درخواست کوچک را مطرح می‌کند و در فرد احساس گناه ایجاد می‌کند، احساسی که باعث می‌شود فرد درخواست کوچکتر وی را قبول کند. تأثیر محیط: نور، صدا، رنگ.
و فضا می تواند سطح دفاع ذهن را بالا یا پایین ببرد. کتاب توضیح می دهد. کنترل ذهن نه به اجبار بلکه با هدایت نامرئی انتخاب‌ها اتفاق می افتد. فصل 5. عشق سمی و رابطه مخرب. در این بخش کتاب توضیح می دهد که روانشناسی تاریک بیشترین حضور را در روابط عاطفی دارد، چون احساسات قوی‌ترین دروازه ورود به ذهن هستند. نشانه‌های روابط سمی بدین شکل است: وابستگی شدید یک طرفه، ایجاد روزانه حس گناه، ترس از دست دادن، تلاش بی‌پایان برای جلب رضایت، قهرهای طولانی و آشتی‌های سریع. تمام اینها باعث می شود کم کم از خود واقعیتان دور شوید. کتاب در این رابطه می گوید رابطه ناسالم آرام آرام تو را از درون خالی می کند بدون آنکه خودتان متوجه شوید. فصل 6. نقش روانشناسی تاریک در محیط کار. محیط کار نیز یکی از میدانهای بزرگ اعمال روانشناسی تاریک است. برای نمونه، ما مدیرانی که با ترس افراد را کنترل می‌کنند را داریم. یا همکارانی که در ظاهر دوست و در باطن رقیب هستند. وعده‌های حرفه‌ای توخالی، تحقیرهای پنهان در جلسات، پنهان کردن اطلاعات برای شکست دادن دیگران، استفاده از سکوت برای ایجاد فشار روانی. این فصل تاکید می‌کند که سکوت یکی از قدرتمندترین ابزارهای کنترل روانی در محیط کار است. برای مثال، فردی که برای گرفتن امتیاز سکوت می‌کند، در حال استفاده کردن از روانشناسی تاریک است. یا مدیری که به ظاهر لبخند می‌زند، اما در باطن فقط به فکر سوء استفاده از همکاران خودش است. فصل 7. دفاع ذهنی و حفاظت روانی. این کتاب از بخش تاریک عبور می‌کند و وارد بخش قدرتمند می‌شود. مهمترین تکنیک‌های دفاعی. 1. خودآگاهی. وقتی احساسات را بشناسید، کسی نمی‌تواند از آنها علیه شما استفاده کند. 2. حد و مرز. حد دیواری نیست، احترام به خود است. مرز یعنی این رفتار برای من قابل قبول نیست. انسان با داشتن حد و مرز در زندگی خود می تواند افراد بسیار سمی را در همان ابتدای کار دور کند. 3. نه گفتن. یکی از باشکوه‌ترین مهارت‌های انسانی نه گفتن است. این پاکترین شکل محافظت از خویشتن است. 4. فاصله گذاری سالم. خروج آرام، بی‌حاشیه و بی‌توزیع از اطرافیانی که برای شما مخرب هستند. از دوستان، همکاران و حتی اعضای خانواده نیز می‌تواند باشد. اما آن فاصله می‌تواند سلامت روان شما را تضمین کند. 5. کنترل اطلاعات. لازم نیست همه چیز را با بقیه در میون بگذارید. این اصل شما را از بسیاری از سوءاستفاده‌ها نجات می‌دهد. فصل 8. شناخت دروغ و فریب. در این فصل کتاب ابزارهای علمی تشخیص دروغ را ارائه می‌دهد. نشانه‌های رایج بدین شکل است: 1. ناهماهنگی بین چهره و کلمات. 2. استفاده زیاد از جزئیات غیر ضروری. 3. تأکید شدید بر صداقت خود. 4. مکث‌های کوتاه قبل از پاسخ. 5. تغییر در ریتم تنفس. 6.
جابجایی نگاه و موردهای دیگری که وجود دارد. اما کتاب در این مورد میگوید دروغ هر چقدر حرفه‌ای باشد نمیتواند بدن را فریب دهد. فصل 9. بازی افراد تاریک. اینجا نویسنده پرده از بازی برمی‌دارد که در روابط، خانواده یا محیط کار استفاده می شود. بازی‌های معروف بدین شکل هستند: 1. بازی قربانی. 2. مقایسه دائمی. 3. حسادت‌سازی عمدی. 4. ایجاد بحران خیالی. 5. تنبیه عاطفی. 6. سکوت طولانی. 7. محبت قطره‌چکانی. 8. تغییر ناگهانی رفتار. هدف همه بازی‌های ذهنی تنها یک مورد است: کاهش اعتماد به نفس شما و افزایش قدرت آن افراد. فصل 10. آزادی روانی و خروج از چرخه تاریک. آخرین فصل کتاب یک پیام قدرتمند دارد: آگاهی آغاز رهایی است. اصول بنیادین رهایی بدین شکل است: 1. بازسازی عزت نفس. 2. شناخت الگوهای رفتاری. 3. ایجاد شبکه حمایتی. 4. انتخاب افراد سالم. 5. اعتماد دوباره به احساسات درونی. 6. بستن درهای گذشته. 7. ساختن هویت قوی. کتاب در این باره میگوید قدرت واقعی نه در کنترل دیگران بلکه در حفاظت از ذهن خویشتن است. در جمع‌بندی نهایی این پادکست به این نکات باید اشاره کنم: روانشناسی تاریک تنها دانشی درباره تاریکی نیست، بلکه چراغی برای دیدن حقیقت است. وقتی بدانید افراد چگونه می‌توانند ذهن شما را دستکاری کنند، دیگر به راحتی به کسی اجازه ورود به زندگیتان نمی‌دهید. شما با آگاهی، با حد و مرز، با احترام به خویشتن می توانید از هر رابطه ناسالم یا محیط ناسالم یا حتی فردی مخرب عبور کنید و این زیباترین شکل آزادی است. هدف نهایی این کانال برای افرادیه که به هر دلیل توانایی خواندن کتاب را ندارند. کتاب به صورت کلی میانبری برای پیشرفت سریعتر و بهتر انسانه. باعث طی کردن سریعتر مسیر میشه، مانند یک میانبر. اگر علاقه‌مند به شنیدن نسخه کامل کتاب هستید ما را در جریان بذارید. اینجا اکو پادکسته و من خوشحال میشم شما با لایک و سابسکرایب کردن ما را حمایت کنید. تا دیدار دیگر، بدرود.